بسم الله الرحمن الرحیم. حدیث 31 زاهد بودن در دنیا. و عن ابی العباس سهل بن سعد الساعدی رضی الله عنه قال جاء رجل الى النبی صلی الله علیه وسلم فقال یا رسول الله دلني على عمل اذا عملته احبني الله واحبني الناس، فقال ازهد في الدنيا يحبك الله، وازهد فيما عند الناس يحبك الناس. حديث حسن رواه ابن ماجة وغيره بأسانيد حسنة. از ابو العباس سهل ابن سعد سعیدی رضی الله عنه روایت است که گفت مرد به نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم آمده گفت ای رسول الله، مرا بر عمل رهنمایی کن، هرگاه آن را انجام دهم مرا الله و مردم دوست دارند. پس فرمود در دنیا زهد کن، الله تو را دوست می دارد، و از آن چیزی که در دست مردم است زهد کن، مردم تو را دوست می دارند. حدیث حسن است. این را ابن ماجه و دیگران به سندهای نیک روایت کردند. فایده های حدیث. فایده اول، حریص بودن صحابه به آن چیزی که محبت الله و مردم را جلب می نماید. فایده دوم، اثبات صفت محبت برای الله عز و جل. فایده سوم، البته برای بنده خیر این است که الله او را دوست دارد. فایده چهارم، البته آن چیزی که محبت الله را جلب می کند زهدی در دنیاست. فایده پنجم، البته زهد انسان از آن چیزی که در دستان مردم است سبب می شود که مردم او را دوست می دارند. پس خیر آنان را به دست می آورد و از شر آنان سلامت می ماند. زهد یعنی پرهیزگاری، پارسایی، خدا ترسی، قناعت پیشگی، روگرداندن از چیزی برای حقیر یعنی ناچیز شماریدن آن. الله سبحانه و تعالی زهد را برای ما نصیب گرداند. آمین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.